In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creators, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 11 English book, Unit 8, Lesson 6, Part 2, Page 117. با نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز. امیدوار هستم که خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف 11 فصل 8 درس 6 بخش دوم صفحه 117 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we've studied in the previous lesson. بچه‌ها قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم چه خوب است که یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. Dear students, in the previous lesson we have studied one section and that section was revision. شاگردای نهایت عزیز ما و شما در درس گذشته صرف یک بخش را آموختیم و او بخش revision تکرار یا مرور بود که ما و شما واقعا یک درس جالب را خواندیم. شما دیگه حتما به یاد دارین که درس های گذشته ما و شما روزهای گذشته خواندیم راجع به چی بود؟ راجع به گرامر یا دستور زبان بود که ما و شما حالت پاسیو یا مجهول، فعل مجهول یا جمله مجهول، simple present tense زمان حال ساده، simple past tense زمان گذشته ساده و همچنان present perfect tense زمان حال کامل، اینا را ما شما شکل مجهول یا پاسیوش را چی کردیم؟ مورد مطالعه قرار دادیم و همچنان در آخرین درس ما شما چی را خواندیم؟ taking out which, who and that. ما شما چی را خواندیم؟ شما دیگه باید دارین حالت چیش را خواندیم؟ ما شما پاسیو وایسش مانده که بخوانیم، درست؟ اکتیو وایسش ما شما خواندیم. ما باید دارم روز گذشته که ما شما خواندیم یاد گرفتیم قسمتش بود که گفته بود که look at the passive form، گفته بود به شکل چیش متوجه باشین، دقت کنین، به شکل پاسیو یا به شکل چیش؟ مجهولش. خب امروز دیگه حتما میخوانیم. خب این بود یک مرور کوتاه بچه‌ها از درس گذشته ما و شما. بیاین که کوتاه موارد درس امروزی خود را هم چی کنیم؟ بررسی کنیم، ببینیم کدام موارد را ما و شما قرار است در درس امروز بخوانیم و یاد بگیریم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, in today's lesson we will study one section and that section is revision also. بچه ما و شما در درس امروز باز هم قرار است که یک بخش را بخوانیم و بخش مربوطه کدام عنوان میشه؟ revision، تکرار یا مرور، درست؟ در درس امروزی ما و شما به ادامه درس گذشته ما و شما شکل مجهولش را میبینیم از taking out which, who and that، درست؟ و همچنان ما و شما خانه‌های خالی داریم که خانه‌های خالی را تکمیل میکنیم با استفاده از کلمات داده شده که انشالله ما و شما هر 7 جمله خود را انشالله که تکمیل میکنیم. خب بچه ما براتون کارخانگی داده بودم، حتما شما هم دیگه انجام دادین، شاگردای لایق هستین. کتابچه‌تون روی میز باشه، ما میایم باز میبینیم قلم سرخم اموجه بانین که امضا کنم. فعلا بچه قلم، پنسل، کتابچه همه چیز آماده. بیاین به صفحه 117 کتابتان که درس خود شروع کنیم. خب به ادامه درس گذشته خود درس جدید خود را آغاز میکنیم. revision، تکرار یا مرور. ببینیم چی گفته شده. In the sentences below the verb after which or who is passive. بچه‌ها متوجه باشین که چی گفته شده، دقت کنین که confuse نشین، گیج نشین، درست؟ گفته شده که در این جملات زیل چی است؟ فعل بعد از which یا who چی است؟ حالتش پاسیو است یا مجهول است. شما دیگه به یاد دارین که active voice، passive voice یا active passive چی است دیگه؟ بخاطر که ما شما خوانده بودیم، مطالعه کرده بودیم، یاد گرفته بودیم. خب ببینین گفته شده که look at how these sentences can change. گفته شده ببینین که چگونه این فعل ها تبدیل میشن، درست؟ البته بچه اکتیویتی بی است، قسمت بی، چارت بی که اشتباه نکنین. خب جمله را میخوانیم، دقت کنین. The mobile system
which is managed by the Ministry of Communication, managed by the MOC, has grown a lot. بچه دقت کنین چی گفته شده خو؟ The mobile system، سیستم تلفنی و موبایل، درست؟ which is managed by the Ministry of Communication, or we can say managed by the MOC, has grown a lot. چی معنا میده؟ سیستم تلفن یا موبایل، درست؟ که توسط وزارت چی؟ وزارت تکنولوژی و معلوماتی اداره میشه چی کرده؟ has grown a lot، بسیار زیاد رشد کرده. خوب دقت کنین که ما براتون یکم بیشتر وضاحت بدم که شما گیج نمانین بچه چی هستن. شما دقت کنین گفته شده which is managed by the Ministry of Communication، که اداره میشه تحت کدام وزارت؟ تحت وزارت تکنولوژی و معلوماتی، یا میتونیم بگیم managed by the MOC. MOC بچه ها مخفف چی هسته؟ Ministry of Communication، یا وزارت چی؟ تکنولوژی و معلوماتی یا تکنولوژی و ارتباطی. has grown a lot یعنی که رشد کرده چی؟ بسیار زیاد. خب بچه ها دقت کنین، جمله اول را ما شما دیدیم، جمله دوم را دقت کنین. گفته شده که the quantity of mail which is handled by the postal service has increased. میتونیم بگیم این رقم و یا هم میتونیم بگیم the quantity of mail handled by the postal service has increased. بچه شما حتما متوجه شدین مثل مثال قبلی ما شما در یک قسمت میتونیم بگیم which is managed by، یا میتونیم بگیم ساده managed by، درست؟ در مثال گذشته. اما در مثال فعلا که ما شما داریم ببینین the quantity of mail which is handled by the postal service has increased. شما دقت کنین گفته شده که اما مقدار چی؟ مقدار میل یا نامه ها which is handled by the postal service که چی میشه؟ که اداره میشه میتونیم بگوییم توسط کی؟ توسط postal service یا توسط خدمات پستی has increased. چی شده؟ افزایش پیدا کرده، درست؟ میتونیم بگوییم which is handled یا میتونیم بگوییم ساده the quantity of mail handled by the postal service has increased. بچه شما حتما متوجه شدین که ما شما زمانی که which را چی میکنیم؟ حذف میکنیم، هیچ کدام تغییرات نمیآید و ما شما صرف جمله خود را ادامه میتیم. which is handled ساده میتونیم بگوییم handled by، یا در مثال گذشته بازم براتون منشن کنم یا تذکر بدم که which is managed by، درست؟ مثال سوم را دقت کنین. دی دو مثال فهمیدین، دی مثال سوم خوبتر و بهتر میفهمین و یاد میگیرین. دقت داشته باشین بچه ها. The new mobile system which was introduced in the beginning of new millennium، درست؟ help our people. یا میتونیم بگویم ساده the new mobile system introduced in the beginning of new millennium helped our people. بچه ها سه مثال را که شما ببینین شما درک میکنین میفهمین که which، درست؟ ببینین در مثال اول which is managed، در مثال دوم which is handled، در مثال سوم which was introduced. در این سه مثال ما شما زمانی که which را حذف کنیم omit کنیم، درست؟ هیچ کدام مشکل بر ما شما پیش نمیشه و ما شما جمله خود را ادامه میدیم. which was introduced in the beginning of new millennium helped our people، درست؟ شما حتما متوجه شدین که which چی است؟ حالت پسیوش هست دیگه بچه ها. which is handled which is managed ای چی است؟ حالت پسیوش هست. ما شما در درس گذشته حالت چیش را خواندیم؟ حالت پسیوش را امروز مطالعه کردیم و در درس گذشته حالت اکتیوش را ما شما مطالعه کردیم، خواندیم، یاد گرفتیم که حالت اکتیو یا حالت فعالش چگونه است و کدام است. خب بچه ها کسی بخش سوال نداره؟
بچه ها ببینین اگر جای دیگه بخش سوال دارین نفهمیدین بگوین که دوباره براتون بگویم. اگر سوال هست بپرسین، اگر نیست که پیش بریم. نیست؟ عالی است. پیش میریم بچه ها، دقت کنین. اکتیویتی 3 ببینیم چی گفته شده بچه ها. Complete each sentence with the correct word or words from the box. بچه ها ما شما 7 جمله داریم که باید تکمیل کنیم و 8 کلمه و 8 خانه خالی. در شما بچه ها گیج نشین که چطور ما شما 7 جمله داریم و 8 خانه خالی داریم. دقت داشته باشین شاگردان نهایت عزیز که در جمله پنجم 2 خانه خالی داریم. از این خاطر است که ما شما 7 جمله داریم و 8 خانه خالی. در مجموع 8 خانه خالی 8 کلمه. کلمات می خوانم بچه ها، دقت کنین. handle, efficient, domestic, communicate, link, system, sorters and common. خب بچه ها این بود کلمات. بیاین بریم به طرف جملات رو تکمیل کنیم. خب بچه ها دقت کنین، از جمله اول شروع میکنیم. If you fly to Herat from Kabul, you need a, we have blank space, flight, not an international one. تکمیل میکنیم. If you fly to Herat from Kabul, you need a domestic flight, not an international one. در خانه خالی نوشته میکنین domestic. اگر شما بخواین که از هرات به طرف کابل بیاین و در یک طیاره بیاین، از راه زمینی نیاین، شما ضرورت دارین به چی؟ به یک سفر، به یک پرواز چی؟ domestic، یعنی که داخلی. به سفر یا به پرواز international بین المللی ضرورت ندارین، بخاطر که دیگه داخل خود کشور ما شما است. شما به پروازهای چی ضرورت دارین؟ به پرواز داخلی. دومش رو دقت کنین شاگردای عزیز، بریم به طرف دومش. They both like school. They both like football. And they both like stamp collecting. In fact, they have a lot. We have blank space. تکمیل میکنیم. They both like school. They both like football. And they both like stamp collecting. In fact, they have a lot in common. در خانه خالی نوشته میکنین in common. آنها هر دویشان مکتب را دوست دارن، خوش دارن. اونا هر دویشان فوتبال را خوش دارن، دوست دارن. اونا هر دویشان جمع‌آوری تاپه های نامه ها را دوست دارن، خوش دارن. در حقیقت اونا چیزهای زیاده مشترک دارن. درست؟ یعنی چیزهای زیاده اونا مشترک دارن. عادتهایشان، خویشان، خواصشان یکسان است تقریبا. پیش میریم سومش را دقت کنین شاگردای عزیز. If a person cannot speak or see, he finds it very difficult to, we have blank space. تکمیل میکنیم. If a person cannot speak or see, he finds it very difficult to communicate. In the blank space, dear students, write communicate. اگر یک شخص نتانه که صحبت کنه یا ببینه، بسیار زیاد برش سخت است که ارتباط برقرار کنه. خب بچه ها چند دانشه ما تکمیل کردم؟ وارد 3 دانشه. قبول؟ چند دانه دیگهش مونده؟ 4 دانه دیگهش مونده. 4 دانه دیگهش شما شاگردای نهایت عزیز چی میکنین؟ شما خودتان تکمیل میکنین. 3 دانه ما تکمیل کردم، شیوهش را فهمیدین که چگونه ما شما باید تکمیل کنیم. 3 دانه ما تکمیل کردم، بقیش شما تکمیل کنین. خب بچه‌ها کس اگر سوال داره میتونین سوال بپرسین، اگر ندارین که بریم کوتاه درس خود جمع بندی کنیم. سوال نیست؟ عالی است. بریم کوتاه درس خود جمع بندی کنیم. Dear students, in today's lesson we have studied one section and that section was revision. شاگردای نهایت عزیز ما شما در درس امروز صرف یک بخش را مختیم و بخش revision تکرار یا مرور بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. کتابچه کارخانگیتون بچه‌ها آماده؟ نوشته کنین. homework کارخانگی. Write a topic about Farah province. Write a topic about Farah province. بچه‌ها یک مقاله مقبول و زیبا راجع به ولایت دیدنی و زیبای ما شما فراه نوشته میکنین و انشالله که روز بعدی کار خانگیتان بیارین، مقاله‌تان بیارین، من ببینم
و انشالله روی صنف هم بخوانین. خب بچه کار خونگتان انجام بدین، درسایتان رو بخوانین. این بود درس امروز ما و شما. امیدوارم درس امروز یاد گرفته باشین. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما را به الله یکتا و به همتا میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.